صبح بخیر. صبح بخیر. خوبی؟ آره خوبم، داشتم بروشوره رو نگاه میکردم. قرار بود کپی کارت شناسایی تو بیاری، آوردی؟ برای کارهای بیمت از شرکت خواست. آهان، آره با همه. امروز چندم ماه؟ زینب تو امروز سوالدته؟ آره؟ اگه اونجا اینجوری نوشته پس حتما هست دیگه. کاش میگفتی که کیکی چیزی میخریدیم جشن میگرفتیم. خیر باشه، چیه جشن میگیری؟ داداش خوش اومدی، امروز سوالد زینبه. جدی؟ سوالدت مبارک. ممنونم. اگه اجازه بدی من و فرهاد با هم حرف بزنیم. منم باید برم به نهالا سر بزنم. راحت باشین. خیر باشه داداش. انگار ناراحتی. چیزی هست که بخوای بگی فرهاد؟ چی مثلا؟ مثلا این. میران چی؟ چی پسر؟ دور از چشم من چی کار میکنی؟ اگه آروم شی میگه. انتظار داری آرومم باشم؟ آره؟ کلی بهت زنگ زدم، گفتم تصادف نبوده، جریان چیز دیگه است. گفتی گندش میکنی، موضوع عوض کردی. نگو چی میران؟ بقیهشو بگو. چی کار کردم؟ دور از چشم چی کار کردم؟ از پشت بهت خنجر زدم؟ بگو دیگه. من همچین چیزی گفتم؟ برخورده تو ببین آخه. میخواستم بگم نگو تو طرف و فرستادی رفته. وقتی من همه جا دنبال طرفم تو پیداش کردی، فرستادیش رفته. اصلا از خودت نمیپرسی، نمیگی چرا فرهاد این کارو کرد. نه، من دارم سعی میکنم که تو درد سر نیفتی. ببین تو به من چی میگی؟ فرهاد، من تو رو زیر سوال نبردم. میگم چرا ازم مخفی کردی؟ دارم دلیلشو بهت میگم دیگه میرم. ولی آخه اگه زنده است چرا جهانو گرفتی؟ ها؟ ما از جهان تقاضا چی رو پس گرفتیم؟ مگه با جهان دعوا نکردم که چرا یارو رو کشته؟ تو چرا به من نمیگی یارو زنده است؟ من پیداش کردم، به حرفش آوردم. چه خبره آخه؟ چرا همتون یه چیزی ازم مخفی میکنی؟ چی عوض شده پسر؟ دارم دیوونه میشم. اوف! افسون، افسون بیا بیرون. ای بابا عزیزه، وقتی من صدات میکنم نمیای، بعدش در به در تو کوچه ها دنبالم میگردی. یه چیزی اشتباه نیست؟ افسون ببین، قبل از اینکه کاری بکنی خوب گوش کن. اونجوری که تو فکر میکنی نیست. از طرف من که همه چی همون جوریه که میدونی، قول و قرارمون نشد. به قولت عمل نکردی دیگه، من مقصر نیستم. نه، چی کار کردی؟ با کی چی کار کردی افسون؟ الو، آقا ناسو؟ بابت اینکه عزیزه رو فرستادی ممنون، ولی خیلی دیر کردی. همتون دیر کردی. من بهتون میفهمونم که افسون اصلان بی کیه. میفهمونم. همون جوری که منو حسرت به دل بچم گذاشتین، منم شما رو حسرت به دل بچتون میذارم. تا وقتی که دخترم رو بگیرم همینه. خسر. ببینم تو مشکل این دستگاه حل کردی؟ آره آقا، آره. آفرین، دمت گرم پسر. خواهش میکنم.
بی نفس، اگه با پسرم کاری کرده باشی منو میکشی، اگه بکشی من هیچ وقت دخترتو نمیبینی. تو هیچ وقت نمیمیری عزیزه، هیچ وقت. تو حسرت بچت میسوزی. من فکر میکردم دخترم مرده. تو با وجود این که میدونی خزر زنده است، اما نمیتونی ببینیش تا وقتی که دخترمو به هم بدی. نکن افسون، نکن. خیلی دیر کردی. آدمم رسیده پیش خزر، در مقابل پسرت دخترمو میدی، پسرتو میگیری، فهمیدی؟ نکن. خانومم چی شده؟ نگهبان، زود باشین پسرا، این در رو باز کنین. خالد، دکتر رو خبر کن. خانومم خوبی؟ این زن چه شده؟ هی بابا، بارا اومده اناره؟ بله. الو آقا ناسو، الو، پیش خزر شد اغلو هم خانم، تنها است، الان میگیرمش. نه، دور شو، فوری از اونجا دور شو. فعلا خزر رو نمیگیرم. تا وقتی به دستور ندادم هیچ کاری نمی کنی، فهمیدی؟ آخه خانم، باشه. تو نمی میری عزیزه، تا دخترمو به هم ندی نمی میری. میران؟ بابا. پسرم خیلی خوش اومدی. ممنون، اومدم اینجا ببینمت. کار خوبی کردی، خیر باشه. اون راننده کامیونه بود که خب جلومون زدنش نتونستیم به حرفش بیاریم و میگم هرچی پیگیرش میشم چیزای جدیدتری پیدا میکنم. یعنی یه چیزی هست ولی من نمیتونم ببینمش. گفتم بیا ما ازت بپرسم، تو چیزی میدونی؟ یه چیزی که من نمیدونم، چیزی هست که بدونی؟ امکان نداره پسرم من چیزی رو بدونم و بهت نگم، ممکن نیست. همه دارن یه چیزی ازم مخفی میکنن، اگه بدونم چیه میجنگم، ولی ندونم که نمیتونم بجنگم. تو دلم خالی شده، اولین بار توان ندارم، حس میکنم تنها. نه پسرم، اگه میشه همچین چیزی، من پیشتم. ها؟ اصلا اینجوری حس نکن پسرم. بیا بریم، بیا. میدونی وقتی بهت نگاه میکنم چی میبینم؟ چی میبینی؟ میبینم چقدر قوی. من قویم؟ آره قوی.
تو جز خودت برای هیچکی درد سر و عذاب درست نمی کنی. تو یه خواسته داری که اسمش اجارته، اونم جلوته. اینهاش اینجاست. دلم میخواست به جای اینکه مشکل برات ایجاد کنم، تمام مشکلاتو تو ازت بگیرم و حلشون کنم. ولی زندگی بدون مشکل زندگی نیست. نیست. تو یه زمانی گفتی من اون پسری نمیشم که شماها میخواین، یادته؟ تو بهتر از اون بچه شدی که ما میخواستیم پسرم. من برای شما پدری نکردم، ولی باور کن به خاطر بچه هام بدون تردید دنیا رو آتیش میزنم. این اصلا فراموش نکن، باشه؟ میبری بری. بابا، بابا یارم، بابا نرو. تو اینجا چی کار میکنی؟ یارم بابا برو. بابا برو. نرو. چه خبره؟ مردی دیگه ارزا، مردی دیگه ارزا، نباید بیشتر از این به خاطر من عذاب بکشی. هیچی نمیگی یاران. یاران چی شده؟ این چه حالیه؟ چیزی نیست بسرم. یاران چی شده؟ داداش ساکت شو. هارونو من کشتم. بابا داره از من محافظت میکنه. بلا بدور. ممنون. ممنونم دکتر. جلوی خونریزی رو گرفتم، خونم بهش تزریق کردم. تقریبا 2 ساعت دیگه بهتر میشه. اگه مشکلی پیش اومد زنگ بزنین. لطف کردین دکتر، ممنونم. اگه کاری با پسرم بکنی قبل خودم اول تو رو میکشم. افسان زنده میمونی، نه تو چیزیت میشه نه من، چون باید دخترم رو بدی. پسرم اون چیزیش نشده، نگران نباش، سالم سر کارشه. اگه دخترم رو به هم بدی، پسرت بدون اینکه اتفاقی براش بیفته به زندگیش ادامه میده. ولی اگه بازم بخوای یه بازی دیگه بکنی، این دفعه پسرتو میگیرم. به گردیم نمیتونی پیداش کنی. یکی از آدمام هر لحظه مثل اسرائیل بالا سر پسرت خزر میگرده. حواست باشه افسان، کاری نکنی. من رو حرفم وایستادم، تو هم وای میسی. تو خورشیدم و ازم گرفتی، مثل ابر سیاه روش سایه کردی. دخترم رو به هم میدی عزیزه. اونو من ازت نگرفتم، تو ترکش کردی افسان. نوزاد بود که ولش کردی، حتی شیرت هم ازش دریغ کردی. چی داری میگی؟ کدوم مادر شیرش رو از بچهش میگیره؟ کدوم مادر میگیره؟ مال و اموال و ثروت رو به بچه ترجیح دادی. من اومدم، برگشتم، دنبالش گشتم، همه جا رو گشتم ولی پیداش نکردم. چرا؟ چون تو اونو گرفتیش، دزدیدی. تو مادری منو ازم دزدیدی عزیزم. من هیچی از عشقی ندزدیدم. حسن مرده بود، بچه تو داده بودن یتیم خونه. اونو گرفتم، بزرگش کردم. چیزایی که تو بهش ندادی و بهش دادم، کارایی که تو نکردی و براش کردم. تو ناز و نعمت بزرگ شد،
تو بهترین مدارس درس خون. با اینکه نفرت تو نسبت به خودم میدیدم، با اینکه از عذاب من لذت میبردی، به هم میخندیدی، ولی از اون مراقبت کردم. چند بار صورتم ترکید، چند بار استخونم شکست، تعدادشو یادم نیست، چون هر دفعه از پس کتک میخوردم بیهوش میشدم. تو اونجا بودی، دیدی، یه بارم دست تو برام دراز نکردی، ولی بازم من از بچه‌ای که تو دور انداختی محافظت کردم. من ننداختمش دور، تو قایمش کردی عزیزه، تو قایمش کردی، انداختی دور، افسون انداختیش. الان فقط واسه این گناهات دنبال مقصر میگردی. چی کار میکنه بچه؟ چی کار میکنه وقتی بگی که ولش کردی پیش باباش؟ چی کار میکنه؟ بغلت میکنه، بهت میگه مامان، تو رو میبخشتت؟ میبخشه، معلومه که میبخشه. دخترم کجاست عزیزه؟ عصاتو بذار کنار، نمیتونی منو با اون بترسونی. جفتمون میدونی مجبوری منو زنده نگه داری، هم منو هم خزرو، که میبخشتت. دخترتو بهت میدم، چون منم مادر دل سوخته ایم، ولی اینو بدون، دختر تو رو نمیبخشه. خاله عزیزه کجایی؟ تا کی هستی؟ من آزارم، شما کی هستین؟ خاله عزیزه کجاست؟ زخمی بود، گوشیش چرا دست شماست؟ تو از کجا میدونی که زخمی شده؟ ببینین، من باید خاله عزیزه رو ببینم، من دکترم، باید مطمئن شم که حالش خوبه. من یکی از دوستاشم، شنیدم زخمی شده، آوردمش پیش خودم ازش مراقبت کنم. باشه، پس برام یه آدرس بفرستین، بیام ببینمش. حرف نمیزنیم؟ چرا منو لو ندادی داداش؟ یه چیزی بگو دیگه، تو صورتم بگو که چقدر آدم عوضیم. توف کن تو رو، البته برای اینکه بخوای تو صورتم توف کنی اول باید نگام کنی. نه باشه، منو ببر، منو ببر به پلیس تحویلم بده، چون من جرأت ندارم این کارو بکنم. خواهر تو حتی جرأت نداره بره تسلیم بشه. و
ولی تو جرأتشو داری. داداش آذر، در دسترس نیستی. وقت کردی به هم زنگ بزن، من برگشتم خونه. هرچی کشیدم ریختم تو خودم. آذر هرچی پرسید دروغ گفتم. برای اینکه ناراحت نشه، بلایی سرش نیاد، خون به جیگرش شدم. سکوت کردم. تو سکوت این همه سالمو با یه جمله شکستی. مجبور شدم بگم. مامان دلش. به من نگو مامان. دیگه وقتش رسیده. خب گوش میکنم. کشش ندین دیگه. همه چیو به هم بگین. دونه دونه بگین. هم مجبور شدم به آذر بگم که مامانشو عزیزه زندانی کرده. خب آذر کجاست؟ نمیتونم. آذر کجاست مامان؟ منو دیوونه نکنین. ریحان، واقعیت رو بهم میگی بدون اینکه چیزی رو مخفی کنی؟ ریحان عزیز خانم اومد، زخمی بود، کمک خواست. عزیز زخمی شده؟ از تو کمک خواسته؟ تو چی کار کردی؟ بهش کمک کردی؟ چاقو خورده بود، کمک کردم. کی زده بودش؟ نمیدونم. چجوری کمکش کردی؟ بردمش کلبه. کل ببردیش؟ چرا؟ زنی زدی آمبولانس میبردش بیمارستان؟ میشه حرف بزنی؟ تو با عزیزه چی کار میتونی داشته باشی؟ خب کمک خواست، منم خواستم کمکش بکنم. منتظر من میموندی؟ میران از همه چی عصبانی میشی، زنی میزنه هم عصبانی میشی. چه میدونم، منم ترسیدم بگم چی کار میکردم، زنه رو همینجوری ولش میکردم. من واقعا نمیفهمم ریحان، دیگه مغزم نمیکشه. به خاطر مامانت کردی. مامان. مامانم؟ به خاطر مامانم؟ آره میران. مامان تو به خاطر مامانش. تو خدا هیچی نگو. ساکت نمیشم. ساکت شم تا همه تو رو مقصر بدونن. آره؟ من دخترم رو تو کوچه پیدا نکردم که اینا همه باید بدونن. تو هم دیگه باید حقیقت رو بفهمی.
مامانت عزیز اسلامبیو با چاقو زد. دختر منم از روی انسانیت نجاتش داد به خاطر مامان تو. خوش اومدی آبجی پس. با کی کار داری؟ سلام، من اومدم دیدن خاله عزیزه. پس اومدی یادت از مریض. شما چه کارشی؟ بازم ماشالله صحیح و سالمه. خیلی خون از دست داده ولی هنوزم حالش خوبه. بس دیگه شیدا. تو آذری؟ بله من آذرم. شما هم باید دوست خاله عزیزه باشین که با هم حرف زدیم. خوش اومدی. خاله عزیزه تو اتاق روبرویه. آذر، زخمش خیلی عمیقه. میدونی که این کارو باهاش کرده؟ من هنوز باهاش حرف نزدم. الان میخوام باهاش حرف بزنم. من اتاقا نشونت میدم آبجی محترم، بفرما. چرا این کارو کردی مامان؟ دارم دیوونه میشم. آخه چرا خواستی عزیزه رو بکشی مامان؟ چرا آخه؟ بعد اون همه بلایی که عزیزه سر من آورده بازم برات این سؤاله؟ چرا؟ سؤاله برات؟ چون طاقت ندارم میفهمی؟ طاقت ندارم که با ترس از عزیزه ای که نصف عمرم رو ازم گرفته زندگی کنم. طاقت ندارم که برای بچم غریبه باشم. من سالها واسه آذر نگران بودم، دیگه طاقت ندارم واسه تو هم نگران باشم. نمیتونم طاقت بیارم. او زندگی منو نابود کرده. مامان جونم موضوع همینه. تو این همه سال دونسته طاقت آوردی، به فکر انتقام نیفتادی. چرا؟ چون تو زنی نیستی که مثل عزیزه بخوای مقابل به مثل بکنی. حالا چی عوض شده؟ چی شده؟ این همه سال عوض نشدی. وقتی فهمیدی من زندم عوض نشدی، الان چرا عوض شدی؟ دیگه یکی باید جلوی این زنو میگرفت میران. یکی باید جلوشو میگرفت. بعد این همه سال همونطوری که تو رو ازم دزدید، الانم میخواد آذر رو ازم بدزده. آروم نمیگیره، ادامه میده. من دیگه هیچ وقت از این که زیر سایه عزیز زندگی کنم خلاص نمیشم. همچین چیزی نمیشه. همه اینا میگذره. به من اعتماد کن مامان. اون چیزی که گفتی اصلا نمیشه. تو رو خدا اینجوری به نگاه نکن. میرون تو رو خدا التماست میکنم آذر رو پیدا کن بیار پیشم. باید از اینجا ببرمش یه جایی خیلی دور. تو رو خدا باشه آذر رو برات میارم مامان. آذر رو برام میاری؟ قول میدم آذر رو برات میارم. قول میدم نمیذارم عزیزه اونو ازت بگیره. الان میرم عزیزه رو از کلبه در میارم، بعدشم دخترت آذر رو برات میارم. باشه
پاشو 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 آروم پاشو. عزیزه تو کلبه نیست. خب اینا رو کی میخواستی به هم بگی ریحان؟ میران ببین من ازت پرسیدم چیزی نگفتی. میدونی دیروز جهان خان چی گفت؟ برو از زنت بپرس ببین چی ازت مخفی میکنه. جلوی خودمو به زور گرفتم که شلیک نکنم تو مغزش. گفتم که زن من ریحانم هیچی از من مخفی نمیکنه. مخفی کردی؟ میران نگفتم که از مامانت محافظت کنم آذر نفهمه. چرا ریحان؟ مقابل کی؟ چرا این همه بارا تنهایی کشیدی؟ چیزی که من باید بدونم چیه؟ میران ببین وقتی من داشتم همه یه سعیمون میکردم بدون اینکه ناراحتت بکنم بفهمم جریان چیه. تو چشمای من نگاه میکردی و به هم دروغ میگفتی. ریحان من، ریحانی که دروغ بلد نیست، ریحانی که تحت هر شرایطی هیچی از شوهرش مخفی نمیکنه، به من دروغ گفت. چی شده؟ چی عوض شده؟ چرا؟ میرم پسرم قربونت برم بسته. چون چی ریحان؟ چرا چند وقته اینجوری؟ یه چیزی بگو. بازم سکوت. ریحان میران بسته دیگه، بهش فشار نیار، حامله است. مامانت هم از دخترم دور نگه دار. ریحان در باز کن حرف بزنیم. معذرت میخوام داد زدم. حالا نمیرو. ریحان لطفا بیا حرف بزنیم. ببین من دو روز حالم بده، تو سرم کلی سواله. لطفا در رو باز کن. میدونم اگه حرف بزنیم حلش میکنیم. من میخوام تو چشات نگاه کنم، میخوام ریحانم همه چیو به هم بگه. لطفاً باز کن، در رو باز کن، حرف بزنیم. وقتی جفتمون اینقدر ناراحتیم نمیشه میرم. باشه عشقم، هر جور تو میخوای بعدن حرف بزنیم. اومدم. خوبه، خونریزی نداری. ولی برای اینکه التهاب پیدا نکنه باید تمیزش کنم. تو رو واسه همین روزا بزرگ کردم، خواستم بزرگ شدی ازم مراقبت کنی. آذر پدر
راست مامانم زدتت؟ واقعیتو به هم بگو. راسته که سالها زندانیش کردی؟ راسته که منو بهش دادی که وقتی تو خونه زندانی دیوونه نشه؟ آذر من، حرفای ریحان درسته خاله عزیزه؟ ماما دلشاه از میران جدا کردی؟ راسته که این همه سال بهشون بدی کردی؟ همه چیو برا تعریف میکنم. با این وضع همش درسته. یعنی من این همه سال با دروغ زندگی کردم؟ من این همه سال با یه دروغ بزرگ زندگی کردم؟ تو کاری کردی که هممون یه دروغ رو باور کنیم؟ آخه چرا؟ من کیم؟ من کیم؟ آذر بیا دخترم، آذر بیا ببین، موضوع هرچی که هست الان وقتش نیست. باشه؟ باشه دختر قشنگم. آذر، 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 آره هنگار خوب شدی عزیزه، خیلی هم خوب شدی. آدم هر کاری که بکنه به خودش برمیگرده، نه؟ راستی مهمونی رفتن بهتره که کوتاه باشه. عزیزه، بیا اسما، بیا بیا بیا، خبر بد زود پخش میشه، بیا خانومت اینجاست. عزیزه، عزیزه اسما، شیدا زنگ زد نفهمیدم خودمو چجوری رسوندم به چت شده، کی باید این کار کرده؟ سب کن، سب کن، بانشو اسما. ببین افزون میگه کاری نمی کنم ولی نمیشه بهش اعتماد کرد، منو که پیدا نکرده رفته سراغ خزکی بدزدتش. ببین من باید مطمئن بشم که نگرفتتش، باید با چشمه خودم ببینمش، باید از اینجا برم بیرون. کمکم کن، تو رو خدا.